بابا، یه اعترافی بهت بدهکارم. بچه تر که بودم فکر میکردم تو سردی، تو خشکی، تو ما رو نمیفهمی. فکر میکردم اون سکوتت از بیخیالیه. توی دلم محکومت میکردم که چرا مثل مامان نمیخندی، چرا همش تو فکری. اما حالا که خودم زدم به دل بازار، حالا که قبض و قسط و اجاره بارش روی شونه های خودمه، تازه فهمیدم اون سکوت بیخیالی نبود. اون صدای آوار شدن تو بود که نذاشتی حتی گرد و خاکش روی زندگی ما بشینه. تازه فهمیدم اون زل زدن به دیوار همیشگی بیخیالی نبود. اون نفس تازه کردن وسط رینگ مبارزه با یه لشکر نامرئی بود، فقط برای اینکه سفره ما خالی نمونه. امشب میخوام فقط یه جمله بگم که شاید روم نشه تو چشمات بگم. ببخش که دیر فهمیدم، ولی حالا با تمام وجود عاشقتم. سرت سلامت، تنها ترین مرد دنیا.